سلام به صفحه دوی آخر هفته، خوش آمدید. با من رعنا رحیم‌پور. رویاروی ایران و آمریکا وارد پیچ جدیدی شده، پیچی احتمالاً پرخطرتر از پیچ‌های پیشین. به گفته حسن روحانی رئیس جمهوری، ایران از 3 روز دیگر میزان غلظت اورانیومش را به بیش از 3.67% افزایش می‌دهد. دومین مرحله از کاهش تعهدات ایران در توافق هسته‌ای. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در واکنش گفته ممکن است تهدیدهای ایران این کشور را آنطور بگزند که تاکنون کسی نظیرش را ندیده. در این میان تهران میگوید از سازوکار تبادل تجاری به اتحادیه اروپا یا همان اینستکس راضی نیست و به دنبال راهی است که به پول نفتش برسد. همزمان تغییرات و جابجایی در ساختار ریاست اتحادیه اروپا باعث خواهد شد که ایران به زودی فدریکا موگرینی، مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا و از معماران برجام را هم از دست بدهد. آیا ایران چاره‌ای به جز از سرگیری غنی‌سازی دارد؟ تغییرات در اتحادیه اروپا چه تأثیری بر بحران فعلی خواهد گذاشت و اینستکس چه مشکلی از مشکلات ایران را میتواند حل کند؟ در این برنامه به این موضوعات خواهیم پرداخت با مهمانانمان یاسمین میزر، سردبیر نشریه کریتیک و پژوهشگر ارشد در دانشگاه آکسفورد از مادرید اسپانیا با ما، رضا تقی‌زاده تحلیلگر و کارشناس برنامه هسته ایران از گلاسکو و حبیب حسینی فرد روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از بن آلمان. خوش آمد میگم به هر سه مهمان برنامه. خانم میزر، از دید شما یا ایران چاره‌ای به غیر از برگشتن به برنامه هسته‌ای و افزایش فعالیت‌های هسته‌ایش داره؟ من فکر می‌کنم اگر امیدی نداشته باشه و ارزیابیش از اینستکس این باشه که به جایی نمی‌رسه، در پاسخ به خروج ایالات متحده و در شرایطی که اتحادیه اروپا معلوم نیست در مقابلش با ایالات متحده، چون باید مقابله کنونی رو فقط مسئله ایران نیست، مسئله جدیتری با ایالات متحده داره، در این مقابله نخواد جدی باشه، فکر میکنم قابل پیش بینی نیست که جمهوری اسلامی به تقویت اورانیوم بپردازه. اگرچه اگر بخواید شاید این بخشی از یک معامله هم هست، چون از طرفی کشورهای اروپایی دارن میگن اگر این غنی‌سازی به مراحل بالاتری برسه شاید ادامه ندند همکاری هایی رو که میخوان، خودشون نمونن در برجام، همکاری های مالی رو ادامه ندن و در اون صورت شاید این تهدیدها بیشتر حالت بخشی از یک مذاکره یا یک معامله غیرعلنی رو داره. آقای تقی‌زاده، شما فکر می‌کنید که آیا ایران رو آمریکا مشخصاً به همراه اتحادیه اروپا به گوشه‌ای از رینگ بوکس کشوندن که ایران چاره‌ای نداره به جز افزایش فعالیت‌های هسته‌ایش؟ آقای تقی‌زاده صدای منو دارین؟ به نظر میاد که آقای تقی‌زاده من صدای شما رو میشنوم ولی خیلی ضعیف. آقای تقی‌زاده پرسیدم که به نظر شما آیا ایران چاره‌ای به جز افزایش غنی‌سازی داره در این مقطع؟ من صدای شما رو یک لحظه نشنیدم. بسیار خب، ما تلاش میکنیم که ارتباطمونو با شما درست بکنیم. آقای حسینی فرد، شما چه فکر میکنید؟ هستند کسانی که تحلیلگران غربی بعضن که معتقدند که ایران رو به نوعی آمریکا مجبور کرده که برگرده به فعالیت‌های هسته‌ایش به شکل پیشین. درسته، یعنی واقعیتش اینه که ایران تا قبل از این دو سه موردی که پیش اومد ظرف ماه‌های اخیر، یعنی مسئله اینی که انتظار نداشت که آمریکا تمام و کمال معافیت‌های نفتی رو برای همه لغو بکنه، انتظار نداشت که سپاه پاسداران رو در فهرست تروریستی بذاره، و از اون طرف هم ایران یک حساب دیگه هم کرده بود، اینی که آقای ترامپ احتمالاً در انتخابات بعدی شکست بخوره، یک سیاستی رو پیش می‌برد تحت عنوان صبر استراتژیک ایران تو چارچوب این محاسباتی که داشت. ولی همین مواردی که بهشون اشاره شد و اینکه چشمانداز رفتن آقای ترامپ در سال 2020 هم آنچنان مثلا روشن نیست،
خب دست داده به این اقدامات، اون هم عمومتاً با فشار بر اروپا، در حالی که خب واقعیتش اینه که از قبل مشخص بود که اروپا احرام‌های چندانی نداره با توجه به نقشی که دلار و تحریم‌های آمریکا دارن بازی می‌کنند. قدرت مانور آمریکا اروپا به رغم اینکه خب حالا اینستکس رو راه انداخته، یه مقدارم جنبه نمادین داره، اخیراً یه مقدار سعی کردن در مذاکراتی که در وین پیش بردن فرض کنید یه مقدار امید بدن به ایران، ولی ظاهراً برای ایران اینها کافی نیست و دست زده به این تهدیدات. متأ از اون بر خب این ریسکو داره این اقدامات ایران که آیا اروپایی ها رو واقعا به این راه میاره که کمک کنند و اینستکس رو بیشتر غنیش بکنند یا نه اونها رو هم با توجه به امکاناتی که ندارند بیش از پیش در کنار آمریکا قرار خواهد داد یا حداقل در یک موضع منفعلانه ای که عملا مانور آمریکا یا زمینه برای مانور آمریکا و فشار آمریکا، حالا چه در عرصه اقتصادی بیشتر، چه تحریم ها در سازمان ملل، چه حتی خود اروپایی ها بخوان تحریم ها رو قسمت احیا بکنند یا در عرصه های نظامی برخی اصلاف تشدید بشه مثل این مسائل، همه اینها این ریسک ها رو هم داره این اقداماتی که داره انجام میده. منتها به نظر میاد که در یک موضع به اصطلاح استیصالی این وضعیتی که ایران هم داره پیش میبره. آقای تقی‌زاده مقاله‌ای نوشته بود شما مقاله‌ای نوشته بود دید اخیراً با این عنوان که تهدیدهای ایران با دست بد و جیب خالی. بله مسئله‌ای که الان وجود داره مسئله ساده است. در طول یک سال گذشته جمهوری اسلامی با قرار گرفتن زیر فشارهای اقتصادی ناشی از خارج شدن آمریکا از توافق اتمی تصور میکرد میتونه با زیر فشار گذاشتن اروپا وسیله‌ای فراهم بکنه برای تغییر تصمیم آمریکا. در حقیقت وقتی آمریکا این جنگ اقتصادی رو با اعمال تحریم‌ها علیه نفت و گاز و همینطور دلار به عنوان پایه مبادلات پولی مورد استفاده قرار داد، جمهوری اسلامی یا ایران وسیله‌ای برای مقابله با این دو سلاح نداشت. به این علت رجوع کرد به اروپا و در یک وضعیت نسبتاً مناسب‌تر اروپا رو همسو با خودش دید. ولی به نظر من در شرایط کنونی اعمال فشار غیرعادی علیه اروپا در وضعیتی که اروپا مدیریتش در حال تغییر هست و در یک شرایط انتقالی قرار داره سیاست نامطلوبی است. جمهوری اسلامی اعلام کرده که گام‌های دیگری رو در جهت تحقق دادن به تهدیدهایی که پیشتر علت اون اعمال فشار به اروپا رسما اعلام شده بود برخواهد داشت و برداشتن این گام‌ها به نظر من نسبت عکس خواهد داشت با عمر برجام و میزان پایداری اروپا برای قرار گرفتن در کنار ایران. در حقیقت سیاستی که ایران به نظر من اتخاذ کرده در این راه سیاست اعمال فشارهای حداکثری علیه اروپاست و نتیجه ای نخواهد داد. خانم میزر، اگر که ایران ادامه بده به این سیاست کاهش تعهداتش در برجام، چه تأثیری بر رابطهش با اروپا خواهد گذاشت؟ ببینید اروپا مشکل دیگه ای داره. مشکل اروپا الان در عرصه کنفرانس سران 20 خیلی راحت عرضه شد، علنی شد. ایالات متحده مسئلهش فقط ایران نیست، داره از همه روابط 40 سال 50 سال گذشته، میشه گفت از دوره جنگ جهانی دوم، میخواد فاصله بگیره. در مقطعی ما قرار داریم که ماکرون تدریس میکنه به ترامپ مزایای لیبرالیسم و اقتصاد جهانی رو، در حالی که پوتین و راست افراطی در اروپا ترامپ رو به طرف جای دیگه ای داره میبره. دعوای اروپا و دعوای دراز مدت اروپا با ایالات متحده فقط به ایران محدود نیست. اگر امریکا تعرفه های کنونی رو در رابطه با چین تقویت کنه و بعداً وارد برخی جرایم برای کشورهای اروپایی به خاطر رابطه با چین پیاده بکنه، اروپا مجبوره روابط اقتصادی خارج از دلار رو پیدا کنه و در نتیجه اینستکس به نوعی تمرینی است برای اروپا، برای اینکه ببینه در دراز مدت در این جنگی که لفظاً داره شروع میشه بین لیبرالیسم از یک طرف و اقتصادهای
پروتکشنیست، مدافع خود و راست افراطی چه راهی داره؟ در اروپا، در اتحادیه اروپا عده‌ای جابجا خواهند شد، ولی دولت‌ها فعلا همون دولت‌های موجودند. دولت آقای مکرون سر کار، دولت خانم مرکل در سر کار، و در شرایطی که ایالات متحده داره به کشورهای اروپایی و به کشورهای جهان میگه ما حمایت حتی نفت کشت‌هایشون رو در خلیج فارس ادامه نخواهیم داد، این کشورها پی خیلی حرفای دیگه اند، از جمله بازگشت به سناریوهایی مثل شکل دادن ارتشی در اروپا. همه اینها بغرنج میکنه قضیه رو، ولی به نظر من نباید فقط قضیه رو از دید این دید که رابطه ایران و امریکا چجوره یا رابطه ایران و اروپا چجوره. روابط امریکا و اروپا تعیین کننده خواهد بود. آقای تقی‌زاده، ما زمانی که سازوکار این سیف شروع شد دیدیم که تقریبا یک صدا مقام های ایران گفتند که این یک تبل تو خالیه، این یک اتومبیل لوکسه که درش سوخت وجود نداره، ما باید بتونیم پول نفتمون رو از طریقش وارد کشور بکنیم. اساسا آیا این یک سیاست برای اعمال فشار بیشتر به اتحادیه اروپا، یا اینکه واقعا توقع داشتن که بتونن پول نفت رو از طریق این سکس وارد کشور بکنن؟ من فکر میکنم مقامات جمهوری اسلامی صورت مسئله رو خیلی خوب درک میکنن و تعجب میکنم چطور به چنین سیاستی متوسل شدن. اونها از اروپایی ها میخوان این استکس رو تبدیل بکنن به یک صندوق مالی برای پشتوانه خرید نفت ایران که بزرگترین معضلی است که الان ایران با اتحادیه اروپا ظاهرا داره. ولی اونها خیلی خوب میدونن که خریدار اصلی نفت ایران کشورهای ایتالیا و همینطور یونان هستند و تا حدی هم اسپانیا. آلمان خریدار نفت بزرگی نیست، بریتانیا خریدار نفت ایران نیست، فرانسه هم نمیتونه به شرکت توتال دستور بده و اون رو مجبور بکنه برای سرمایه گذاری در منابع گاز ایران یا خرید 200,000 بشک نفت ایران که پیشتر صورت میگرفت، همین مشکلی که با شل وجود داره. به این ترتیب چطور جمهوری اسلامی انتظار داره مثلا آلمان برای خرید یک سال نفت اروپا از ایران کمک بکنه با فرانسه و بریتانیا 10 میلیارد دلار حجم خرید نفتی که در پیش وجود داشته در این صندوق ذخیره بشه؟ این غیر عادی است، غیر عملی است و هیچ کدوم از دولت‌های اروپایی یا سه دولت بزرگ در موقعیتی نیستن که بتونن چنین تصمیمی رو اتخاذ بکنن و این خواسته ایران رو بر بیارن. به این علت تصورم این است که اعمال فشارهای حداکثری تنها میتونه اونطور که جرمی هانت وزیر خارجه بریتانیا دو روز پیش گفت فاصله اروپا رو با ایران زیاد بکنه و این سوال رو در اروپا، در اتحادیه اروپا بعد از انتخاب رئیس دیپلماسی تازه که یک اسپانیایی است و احتمال نمیره که اونقدر که دیپلمات قبلی خانم موگرینی از جمهوری اسلامی و برجام حمایت میکرد تا بی نهایت همراه ایران در دفاع از برجام بره. اونها خواهند گفت واقعا اگر ایران برای این توافق و پایبند بودن به اون احترامی قائل نیست یا فکر میکنه که نیازهاشو برنمیاره، ما چرا باید در این مورد اصرار بکنیم و بایستی که با هزینه های سنگین هزینه حضور در برجام رو بدیم؟ در حقیقت این نوعی کمک خواهد کرد به مرگ زودرس برجام. البته تصمیمی که روز یک شنبه دولت ایران اعلام خواهد کرد مبنی بر اینکه غلظت اورانیوم رو چه مقدار بالا میبره، اگر در حد 20% باشه که پیشتر در فردو عمل میشد، چون فاصله ایران رو تا رسیدن به ظرفیت آزمایش اتمی به نصف کاهش میده، این میتونه به سرعت به واکنش کشورهای اروپایی منجر بشه. این پیش بینی نیست، میتونید کاملا به خاطر داشته باشید، دوشنبه یا سه شنبه شاهد این باشید، بیانیه تندی علیه ایران اعلام خواهد شد و یقینا مرحله گزارش کردن ایران به شورای امنیت که یک مرحله 6 ماهه هست بلافاصله توسط یکی از سه کشور اروپایی عضو برجام آغاز میشه. آقای حسینی فرد، اشاره کردند آقای تقی‌زاده به خانم موگرینی، شاهد تغییراتی در سطوح بالای اتحادیه اروپا هستیم، به زودی فرد دیگری جانشین خانم موگرینی میشه. فکر میکنید این تغییر و تحولات تأثیری در سیاست اتحادیه اروپا در قبال ایران خواهد داشت؟ خب حالا چیزی که خانم موگرینی درسته که در معماری برجام نقش اساسی داشت، ولی اولا که اونشون داره، خب نقش اصلی تو این زمینه خانم هلوا اشمید داشته که پس پرده بسیاری از این مثلا قرارداد 100 صفحه‌ای برجام رو اونشون تنظیم کرده، تمام ریز و
ریسکاریشو میشناسه، اخیرا هم خب در ایران بود، اوشون میمونه تا پاییز سال آینده هستش. ضمن اینه که اگر بخوام اینجوری حساب بکنیم که واقعا خانم موگرینی یا آقای بورل که الان قرار جاشو بگیره کدومش بیشتر هوادار ایران، هوادار برجام بودن، واقعیتش اینه که آقای بورل خیلی مثلا هواداری یا نزدیکی بیشتری با موازه ایران داره. از یاد نبریم که همین الان اسرائیلیا به شدت نگران شدن که کسی مثل آقای بورل داره میشه مثلا مسئول هماهنگی سیاست خارجی اروپا، کسی که خب گفته که خب میدونید که حرفی داره به این مضمون که ایران حالا سالهاست که میخواد اسرائیل رو نابود بکنه. خب این چیز مهمی نیست، ما باید باهاش کنار بیام. این حرف آقای بورله یا مثلا پیامی که برای 40 سالگی استقرار جمهوری اسلامی زده، پیام بسیار تو توییتش زده و تمجیدهایی که میکنه از دستاورد جمهوری اسلامی، نوع نگاهی که داره به این استقرار این رژیم و اینکه هم جنگ ویتنام و هم استقرار و هم پیروزی انقلاب اسلامی رو دو تا شکست بزرگ آمریکا توصیف میکنه، آنچنان در کنار خانم مدیرینی قرار نمیگیره. یعنی خانم مدیرینی مقداری شاید معتدلتر عمل کرد با همه این احوال. خانم فون در لاین که قرار بشه رئیس کمیسیون و آقای بورل و اینی که دولت هان که نقش اساسی رو دارن در تنظیم سیاست خارجی، به نظر نمیاد که آنچنان تغییری پیدا بکنه یا حتی این موازه یه مقدار نزدیکتر آقای بورل به ایران بتونه مانع از این بشه که اگر ایران به طرف اجرای تهدیداتش رفت به نوعی بازدارنده باشه یا فشار اروپا بر ایران افزایش بده. خانم میزر، زمانی که دونالد ترامپ اعلام کرد که از برجام خارج میشه، بسیاری از تحلیلگران معتقد بودند که این کار منجر به انزوای آمریکا خواهد شد. الان به نظر شما با تصمیم ایران برای کم کردن تعهداتش به برجام، کماکان میشه گفتش که منزوی این داستان آمریکاست یا اینکه در نهایت ایران خودش رو داره به سمت انزوا میبره؟ طبیعی است که این برای ایران انزوایی به بار خواهد آورد، شکی نیست. ولی خیلی از مدافعان ایران در اتحادیه اروپا تاکیدشون رو اینه که خب ایالات متحده بود که اول خارج شد و وقتی ما کاری نکردیم انتظار زیادی نباید می داشتیم. ولی من فکر می کنم همچنان باید فکر کنیم که آینده دولت ترامپ در مسائل بین المللی چیه؟ حالا چه این دوره فقط باشه چه دو دوره باشه؟ در مسائل بین المللی آیا ترامپ داره خودش رو محبوب میکنه در سطح جهان یا نه؟ آیا داره جایی برای خودش در شرایطی که مثلا در فرانسه از دشمن ماکرون حزب نیمه فاشیست خانم ماری لوپن دفاع میکنه، در آلمان علیه مرکل داره از یک حزب راست افراطی دفاع میکنه، در بریتانیا از حزب برکسیت و یا حتی راست تر از اون دفاع میکنه، در چنین شرایطی امریکا هم محبوبیت زیادی برای خودش جلب نکرد. ولی آیا در عرصه دیپلماسی محبوبیت مهمه یا اینکه در عمل چه تأثیری بر اقتصاد آینده ایران میگذاره؟ محبوبیت یک معیار شاید احساسی باشه. نه، اروپا الان در فکر اینه که اگر این سیاست ها ادامه پیدا بکنه یا باید اروپا مستقل نوعی اقتصاد جدیدتری رو در برنامه کار خودش قرار بده و با اون پیش بره که در چارچوب اون وقت مجبور راه حل های خودش رو برای کسب نفت مثلا دنبال کنه. نفت فراموش نکنید در این استکس فقط سه کشور اروپایی نیستند، هفت کشور دیگه پیوستند از جمله اسپانیا و هلند که هر دوشون روابط گسترده‌ای با ایران میخوان داشته باشند و در نتیجه برای همه کشورهای اروپایی این مسئله پیش خواهد آمد که در تقابل اقتصادی با کشوری که میگه فقط میخواد امریکا رو بزرگ کنه و کاری به سرمایه داری جهانی گلوبالیزم سرمایه داری نداره، با چنین کشوری روابط اقتصادی سیاسیشو چجوری میخواد تنظیم بکنه؟ طبیعی است ایالات متحده داره خودشو منزوی میکنه. من فکر نمیکنم در این رابطه شکی باشه. آقای تقی‌زاده، فکر میکنید که در شرایط فعلی با توجه به گره های بعضن کوری که در این پرونده به چشم میخوره به صلاح ایرانی که مذاکره کنه یا اینکه این سیاستی که آقای خامنه ای و آقای روحانی میگن که تا تحریم ها برداشته نشه ما مذاکره نمی کنیم سیاست مناسب تریه؟
من دوباره تصور میکنم که ایران در مورد مسئولیت هایی که در قبال توافق اتمی داره قرائت اشتباهی داره یا اطلاعات درستی در اختیار مردم حداقل قرار نمیده. درسته آمریکا متهم به بدعهدی در قبال برجام میشه یا اعمال تحریم هایی، این حق هر دولتی است که از منافع ملی کشور خودش دفاع بکنه و هر دولت دموکراتیکی در اروپا، در آمریکای شمالی با یک پلتفرمی توسط مردم انتخاب میشه و این پلتفرم به رأی مردم گذاشته میشه و آقای ترامپ هم با مخالفت برجام، با اظهار نظر علیه برجام به منصب رئیس جمهوری در آمریکا رسیده و این تهدیدهایی رو که پیش از انتخاب شدن اعمال میکرد اونها رو عملی کرده. ولی اگر حتی آقای جرمی هان که 3 روز پیش تهدید کرد ممکن است انگلستان از بریتانیا از چارچوب توافق اتمی بیاد بیرون، به تعهدش عمل بکنه، واقعا هیچ جریمه ای نه متوجه آمریکا خواهد بود نه متوجه بریتانیا و یا هر کشور دیگری که این توافق بین دولت ها رو ترک بکنه. برجام یک سند حقوقی با ارزش بین المللی نیست، گره خورده به یک پیمان دیگری و اون قطعنامه 2231 شورای امنیته. تنها کشوری که مکلفه و اینجا رو ایران هرگز اشاره نمیکنه بهش، ایرانه که در قبال عضویت در توافق، در قبال قبول تعهدات توافق امتیازهایی گرفته. بخشی از این امتیازها لغو شدن همه تحریم هایی است که در قطعنامه هایی که شورای امنیت از سال 2006 تا 2011 علیه ایران اعمال کرده بود همه رو لغو کردن و صادرات نفت و گاز ایران که الان قانونی است اگر خریداری پیدا بکنه، اون موقع غیر قانونی بود و ایران در زیر بند 7 منشور ملل متحد قرار گرفته بود در یکی از این قطعنامه ها که وضعیت ایران رو امنیتی میکرد. ایران در قبال امضای توافق گفته میشه در حدود 150 میلیارد دلار دارایی های ضبط شده ای رو که در کشورهای مختلف داشته گرفته. بخشی از این دارایی باز از قول رئیس جمهور آمریکا 1,800,000,000 دلار پول نقد بوده که به ایران تحویل داده شده. در قبال تعهداتی که ایران گرفته مسئولیت هم داره و مسئولیت هاش این است که به اون تعهدات، یعنی غنی‌سازی در حد محدودی، ذخیره اورانیوم در حد محدودی، آب سنگین در حد محدودی، برنگشتن به طرح آکتور آب سنگین عراق در حدی پایبند باشه و اگر به این پایبندی ها تن نده، مطالباتی هم که قبلا داشته گرفته، این طبیعتا باعث میشه که خلاف قوانین بین‌الملل حرکت درست بکنه. درست آقای تقی‌زاده، ولی توافقی که اینها رو توافق 5 به علاوه 1 به هر حال کشورهای دیگه ای هم پاشو امضا کردن، نمیشه که انتظار داشت یک طرف به کل بزنه زیر میز از توافق بره بیرون و ما انتظار داشته باشیم که طرف دیگر توافق کماکان بهش پایبند باشه. اونها تعهداتی رو قبول کردن ولی این تعهدات الزام حقوق بین الملل پشتش نیست و اگر از این تعهدات عقب بکشن جریمه متوجه اونها نمیشه ولی جریمه متوجه ایران خواهد شد و ساده ترین اونها برگشتن تحریم های شورای امنیت در صورت گزارش شدن تخلفات ایران به آژانس و از آژانس به شورای امنیت. آقای حسین فرد، شما فکر میکنید که آیا الان زمان مناسبیه بر فرض اینکه ایران بخواد مذاکره بکنه؟ همیشه میشه مذاکره کرد، مشکل سر اینه که یک چیزی به نام عدم مذاکره شده تابو در ایران. در نظرم بگیریم که صرفا الان خب عنوان میکنه ایران که ما باید اگر میخواد که آمریکا که ما بریم پای میز مذاکره باید به برجام برگرده و تحریم ها را هم لغو بکنه. حالا اخیرا یه مقدار کوتاه‌تر اومدن و صحبتی از این که برگرده به برجام آمریکا نمی‌کنن، بیشتر رو این که تحریم‌ها باید لغو بشه صحبت می‌کنن. منتها در نظرم بگیریم که خود دوره آقای اوباما با اون برجامی که بسته شد بسیاری صحبت می‌کردن که الان زمینه فراهمه که ایران مذاکرات بیشتری بکنه، برجام 2 و 3 رو شکل بده برای حل کلی مسائلش، چون این برجام چیزی رو به اون معنا به طور ریشه‌ای در اون اختلافات 40 ساله ایران و آمریکا و از جمله سر مسئله اسرائیل حل نمی‌کنه و همچنان استخوان در گوشت می‌مونه این مسئله. از اون بر موقعی که آقای ترامپ اومد سر کار، خب ما 1 سال که ایشون نه تحریمی کرده بود نه چیز، درسته که نباید با سیاست آمریکا موافق بود یا این اقداماتی که آقای آمریکا داره انجام میده رو
قابل قبول دونست. مثلا معادلات قدرته، یعنی واقعتش اینه که این برجام بین ایران و آمریکاست. شما نگاه میکنید چین و روسیه هم، حالا اروپا رو بذاریم به کنار، چین و روسیه هم آنچنان فعالیتی نمیکنن برای اینه که ایران رو از زیر این تحریم ها بیارن بیرون. اونها هم دستشون زیر سنگه و یه مقدار با احتیاط دارن عمل میکنن. از این زاویه یعنی ایران اگر میخواست مذاکره رو تابو نمیکرد، حتی در همون یک سال اول آقای ترامپ هم که هنوز تحریمی نبود، تهدیدی نبود، به اون معنا میتونست بره ببینه که چیه مسئله، واقعا چجوری میشه یه مقداری راههایی برای حل مسائل پیدا کرد، به یه توافقاتی دست پیدا کرد. فعلا امروز هم که نگاه میکنیم حتی در شرایط فعلی هم شما نمونه کره شمالی رو که در نظر بگیریم، ببینید برای آقای ترامپ مسئله‌اش این نیست که لزوما به نتیجه برسه، همین که بتونه در عرصه داخلی اینو بفروشه که ببینید من رفتم با اون کشورهای مخالف نشستم. درست میفرمایید، ولی بسیاری معتقدن همین که آقای ترامپ رفت و مذاکره کرد و عکسی هم که می‌خواست گرفت با کیم جونگ اون، ولی تحریم‌ها رو بر نداشت علیه کره شمالی، بسیاری به همین دلیل معتقدند که ایران پیش شرط رفع تحریم هایی که برای آمریکا میذاره شاید سیاستی معقول تر باشه در مقایسه با کارهایی که کره شمالی در ماه های گذشته کرده. خب در نظر بگیریم که اول در ایران هم داره سر و صدا بالا میگیره، یا این ندا داره بالا میگیره که باید مذاکره کرد، یعنی اونها هم معتقدن که نشون دهنده اعتماد به نفس نیست عدم مذاکره. از آقای حسین علایی فرمانده رئیس مشترک سپاه، سیاستمدار مشترک سپاه گرفته تا آقای امینزاده معاون وزارت خارجه دوران آقای خاتمی، همه دارن صحبت میکنن که نباید اهرم مذاکره رو اینجور اینگونه به تسامح فرو نهاد. از اون بر خب در مورد کره شمالی واقعتش اینه که کره شمالی عملا یه مقدار صحنه رو در دست گرفته. امروز چین، روسیه و بسیاری از کشورها دارن میرن که در شورای امنیت فشار بیارن که تحریم ها لغو بشه و دارن حمایتش میکنن. در مورد ایران هم صرفا این نیست که بیاد بره با آقای ترامپ بدون برنامه مذاکره کنه. ایران با تصمیم بگیره راجع به مسائل منطقه‌ای، راجع به نوع نگاهش به اسرائیل، اینا حتما اگر میخواد بره پای میز مذاکره باید حرفی برای گفتن داشته باشه. مذاکره برای مذاکره که البته نمیتونه معنا داشته باشه. از این جهتش اینی که اصلا تابو بشه مذاکره و پای میز مذاکره نرن مسئله است، وگرنه میشه سالها مذاکره کرد و یواش یواش امتیاز گرفت، گام به گام جلو رفت، چیزی که ایران خب دنبالش نبوده. خانم میزر، فکر میکنید که شاهد فروپاشی برجام هستیم ما این روزها؟ من فکر کنم هنوز زوده برای این. در رابطه با مذاکره باید اینو گفت که ایران مذاکرات بیشماری با ایالات متحده داشته، این مذاکرات در خفا بوده، علنی نمیخواد مذاکره کنه، وگرنه ما میدونیم از گزارش های جنرال های امریکایی، از سیاستمداران امریکایی که در این 40 سال بارها مذاکره بوده. اون چیزی که ما شاهدش نبودیم مذاکره علنی است و از نظر ایران مذاکره علنی مشکلاتی داره. یکی از این مشکلات اینه که دلیل وجود خودش رو الان ادامه ادعای استقلال سیاسی میدونه، در حالی که استقلال سیاسی نداره چون استقلال اقتصادی نداره، ولی در صورت از نظر پایگاه درونیش نمیتونه این مسئله رو اگه بخواید زیر سوال ببره، ازش کنار بیاد و این مشکلی است برای جمهوری اسلامی. وگرنه مذاکره کرده الزاماً هم عکس گرفتن با آقای ترامپ به جایی نخواهد رسید. به نظر من رابطه کره شمالی و چین رابطه ای از نوع دیگه است، به خاطر روابط ایدئولوژیک تاریخی سیاسی خیلی طولانی تری دارن. رابطه با ایران کاملا اقتصادی، منافع مشترکه و فرق داره و به این دلیله که من فکر نمی کنم الزاماً عکس گرفتن با آقای ترامپ قضیه رو فرق کنه. پیداست ایشان با دو بینش کاملا متفاوت داره فشار میاره روش. یک بینش تغییر رژیم از بالا رو میخواد، بینش دیگه نگرانش میکنه از جنگی طولانی در خاورمیانه و در میان این دو خودش هم دقیق نمیدونه. یعنی شما اگر مطبوعات ایالات متحده رو مطالعه کنید میبینید اکثرشون اتفاقا انتقادشون به زیگزاگ های آقای ترامپه. در این موقعیتی چجور میشه مذاکره کرد؟ آقای تغیزاده، شما هم فکر میکنید که به دلیل فشار داخلی ایران نمیتونه علنی مذاکره کنه، در حالی که سر مذاکرات هسته‌ای به راحتی آیت الله خامنه ای از نرمش قهرمانانه حرف زد و ما چند ماه بعدش دیدیم که آقای کری و آقای ظریف با هم دست میدن و پیاده روی میکنن.
طرف صحبت شما من بودم یا آقای تغیزاده با شما فکر می‌کنید که به دلیل فشار داخلی آقای خامنه‌ای نمیتونه علنی با آمریکا مذاکره کنه؟ من ببخشید من صدای شما رو نمیشنوم، ولی خیلی کوتاه نظر خودم رو برای راه خروج از این بحران میبینم، به این علت که اهرم‌های فشار در اختیار ایران قابلیت‌های خیلی خیلی محدودی داره و توسل به فشارهای دیگری از نوع جنگ ممکن است پرونده ایران رو امنیتی بکنه. تصور من این است که سازش کردن جمهوری اسلامی با خودش میتونه راه حل بسیار نزدیکتری باشه از اعمال فشار به اروپا یا مقابله با آمریکا یا دولت ترامپ. یکی از این دو راه این است که جمهوری اسلامی در منطقه خلیج فارس پیشگام ایجاد منطقه عاری از سلاح‌های اتمی بشه و از کشورهای منطقه مثل عربستان سعودی و عراق و بقیه کشورها دعوت به پیوستن به این پیمان بکنه. این به مراتب قوی‌تر خواهد بود از فتوایی که آقای خامنه‌ای برای منع سلاح‌های اتمی داده. راه دیگری که ایران میتونه در پیش بگیره این است که به دنبال سیاست سال 2003 آقای خاتمی بره سال 2009 که بعد از افشا شدن تأسیسات اتمی ایران سیاست درهای باز در پیش گرفت. راهی که ایران میتونه در پیش بگیره تعطیل غنی‌سازی اورانیوم و در مقابلش تکیه کردن به داشتن راکتورهایی که اگر ایران احتیاج داره خارجی با تامین سوخت از منابع خارجی. به این ترتیب میتونه راهی کوتاه برای خاتمه دادن به تمام تحریم‌ها طی بکنه و همینطور با جامعه جهانی و اروپا به نوعی از سازش تازه برسه. آقای حسینی فرد، برای اینکه جمع‌بندی بکنیم، آیا به نظر شما ما شاهد فروپاشی برجام هستیم؟ اگر ایران ابتکار عمل در دست بگیره، نه لزوماً. در نظر بگیریم که ایران صرفاً راهش این نیست که بره و مرحله به مرحله از برجام خارج بشه. ایران میتونه با یه سری اقدامات و کارهایی به خصوص موضع اروپا رو تقویت بکنه و اون رو در برابر آمریکا در وضعیتی قرار بده که بتونه بهتر از ایران دفاع بکنه و حتی تندروها رو در درون خود آمریکا به اصطلاح یه مقدار منزوی بکنه. اون کارها هم میتونه از جمله این باشه که حاضر بشه راجع به سیاست منطقه‌ایش جدی‌تر صحبت بکنه، حتی میتونه برای اینکه حسن نیت نشون بده و آمریکا اروپایی‌ها رو بیشتر در موضع قوی‌تری قرار بده، فرض کنید برای 6 ماه یک سال بگه اصولاً برنامه هسته‌ای رو متوقف میکنه، تو این زمینه به اصطلاح از حقش نمیگذره ولی متوقف میکنه، راجع به FATF تصمیم نهاییش رو بگیره. این همه تعلیق و تعویقی که در این مسئله میکنن، خب همین هم برای اروپایی‌ها جای شک و تردید باقی میذاره و نمیذاره آنچنان دفاع بکنن. تو همه این عرصه‌ها ایران این چیز رو داره که ابتکار عمل رو در دست بگیره. این مسائلی که آقای تقی‌زاده عنوان میکنن میتونه حاصل مذاکرات باشه، ولی ایران میتونه با یک سری اقدامات از این دست راه رو باز بکنه برای مذاکره، برای اینکه اروپا رو تقویت بکنه و سیگنالای بفرسته به واشنگتن که آماده مذاکره است و به تدریج هم خب مرحله به مرحله تحریم ها رو پس بگیره. سپاسگزارم از حبیب حسینی فرد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی با ما، رضا تقی‌زاده تحلیلگر و کارشناس برنامه هسته ای ایران و همچنین یاسمین میزر، سردبیر نشریه کریتیک و پژوهشگر ارشد در دانشگاه آکسفورد. تشکر میکنم. و اما از روز شنبه دور هفتم گفتگوهای صلح میان نمایندگان آمریکا و طالبان آغاز شده و تا پایان امروز ادامه داشته. پیش از شروع این گفتگوها بسیاری انتظار داشتند که در این دور نتیجه ملموسی در مورد صلح افغانستان به دست بیاید، خصوصا که اخیراً مایک پومپئو وزیر خارجه آمریکا در سفری از پیش اعلام نشده به کابل گفته بود که گفتگوهای کشورش با طالبان پیشرفت‌های خوبی داشته. آقای پومپئو ابراز امیدواری کرده بود که قبل از برگزاری انتخابات ریاست جمهوری افغانستان در ماه میزان یا مهر ماه کشورش بتواند با طالبان به یک توافق صلح دست یابد. هفته آینده هم قرار است دوحه میزبان نشست بین الافغانی صلح افغانستان باشد. آیا صلح از همیشه دست یافتنی تر است؟ برای این بخش دو مهمان به ما پیوستند، همکارم حسیب عمار از محل مذاکرات در دوحه و اینجا در استودیو عادله محسنی فعال مدنی. خوش آمد میگم به هر دوی شما. حسیب، چند روزی هستش که در دوحه هستی، در 48 ساعت گذشته تقریبا خیلی امید بالا گرفت در یک مقطعی و به نظر می اومد که دارن به نتیجه ملموسی میرسن، به کجا انجامید؟ گفتگوها تقریبا ساعت پیش بود که پایان یافت.
و طرفین گفتن که فردا وقفه هست، یعنی روز جمعه است، مذاکرات نمی کنن و مذاکرات روز شنبه از سر می گیرن. میتونم بگویم که به نتیجه دست نیافتن، ولی میگن که به پیشرفت های ملموس دست یافتن، روی بسیاری از مسائل به توافق رسیدند. هنوز البته برخ جزئیات باقی مانده. منابع طالبان که ما با اونا صحبت کردم، اونا میگفتن که بحثی که در جریان بود در امروز و دیروز، مسئله تعیین جدول زمانی برای خروج نیروهای خارجی از افغانستان بود، در کنار ای که امروز دیپلماتان آلمانی و مسئولان بنیاد غیرانتفاعی برگهوف هم در محل گفتگوها حضور یافته بودند تا در برای گفتگوهای بین الافغانی که روزهای 7 و 8 جولای اینجا برگزار می شود آمادگی بگیرند و روی اقدامات و ترتیبات این گفتگوها صحبت بکنند. منابع آمریکایی به آنکه بخوان نام از اونا برده شود میگن که ما روی یک موضوع صحبت نمی کنیم. خب این طبیعی است که اونا نمی خواهند که بگن که روی چی موضوع صحبت شد و چرا به درازا کشید گفتگوها. اونا میگن روی هر چهار موضوع، مبارزه با تروریسم، تعیین جدول زمانی خروج نیروهای خارجی از افغانستان، آتش بس و دیالوگ یا گفتگوهای بین الافغانی، همه اینها صحبت می شود در جریان گفتگوها، چون از دید اونها اینها همه مرتبط هستند به هم. اما طالبان اگر در جریان روز گفتگوی مرا با یکی از گفتگو کننده ها یا اعضای ارشد هیئت مذاکره کنندهشان دیده باشین، اونا گفتن که امروز روی جدول زمانی خروج نیروهای خارجی از افغانستان اونا صحبت میکنن و در واقع کردن هم، چون در جریان روز من با تعداد دیگری از اعضای گروه طالبان اونجا دیدم در محل مذاکرات در باشگاه دیپلماتیک، اما ظاهرا به نتیجه نرسیدن. خانم محسنی، حداقل امروز خانم محسنی، به نظر میاد که علی رغم اینکه در مقطعی خیلی امیدها بالا رفت برای رسیدن به صلح، به نتیجه هنوز نرسیدن، همونطوری که حسیب گفت. به نظر شما علت چیه؟ من فکر میکنم مثل پروژه صلح، مثل ده ها و شاید صدها پروژه دیگه ای که از بیرون تهیه شد وارد افغانستان شد و ناموفق بود، یه همچین پروسه یه بنده اصلا خوشبین نیستم به این که ما بتونیم صلح به افغانستان بیاریم، به خاطر اینکه افغانستان فعلا ما درگیر سه مسئله خطرناک، خانمانسوز و بغرنج هستیم که حلش آسان نیست. مسئله جنگ با طالبان هستش، مسئله مواد مخدر هستش که از نظر اقتصادی بین 2 تا 3 میلیارد دلار سالانه درآمد جهانیش هستش و این مسئله در افغانستان اتفاق میفته. فساد اداری بدتر از همه هستش، یعنی بدتر از جنگ هست که ما رو دچار مشکل میکنه. و در نهایت من خودم به عنوان یک تبعه افغانی خوشبین نیستم به این که ما بتونیم صلح بیاریم. به نظر من این ضعف دولت افغانستان هستش. وقتی که طالبان تعریف خاصی دولت افغانستان از طالبان نداره، همچنان آمریکا اصلا نداره، اصلا ما دولت افغانستان به عنوان یک طرف درگیر با طالبان اصلا تعریف خاصی نداره. من الان نمیدونم واقعا طالبان چه کسانی هستن و طالبان هیچ وقت یک تعریف خاصی به جامعه افغانی از خود ارائه نداده که ما دقیقا بدونیم با کی طرف هستیم. طرف طالبان هم معلوم نیست، طفل هست، زن هست، غیر نظامی هست، نظامی هست، آمریکا هست، دولت هست و حرفش هم اینه که چون که آمریکا داخل افغانستانه پس من اطفال افغانی رو میکشم، که با هیچ منطق این سازگار نیست. من فکر میکنم که یعنی من اگر که تصمیم گیرنده باشم یا پیشنهاد کننده باشم برای دولت افغانستان، فکر میکنم آخرین راه حل و بهترین راه حل توی جغرافیای افغانستان، توی وضعیت افغانستان با وضعیت جامعه افغانستان، فقط جنگ با طالبان هستش. من یکی از کسایی هستم که واقعا مخالف با اعدام هستم، ولی وقتی که شما بین بد و بدتر راه دیگه ای ندارین، خب مجبور هستیم برای بد انتخاب کنیم. جنگ رو هم نزدیک 2 دهه هست که ادامه پیدا کرده و به نتیجه نرسید. دولت نخواسته درست بجنگه. ما ضعفمون ضعف مدیریتی دولت هستش تو افغانستان. ببین ما نه تنها
نتونست، واقعا دولت نتونست که با دشمنی که ادعا میکنه که دشمن دولت، دشمن آمریکاست، و دولت چرا بخواد که به عنوان حامی آمریکا با گروه افغانی بجنگه؟ اصلا ما نمیدونیم واقعا طالبان افغانی هست یا نه. دولت ادعا میکنه که اینا پاکستانی است. بارها ما این تهمت یا هر چیزی که شما فکرشو بکنید ادعا کردیم که طالبان از داخل پاکستان میاد. حالا شاید بینشون تعداد پاکستانی و افغانی با هم باشن، ولی چیزی که مهم هستش این است که ما تعریف خاصی از طالبان نداریم و این پروسه رو لطمه میزنه. ولی با این اوصاف به هر حال آمریکا داره با دفتر طالبان در دوحه و ملا برادر مذاکره میکنه. در مقاطعی دیدیم که حتی نزدیک شدن و رسیدن به توافق. ولی سوالی که هست، حسیب خانم محسنی شاید خیلی خوشبین نباشند به این مذاکرات، اما به هر حال تلاشیه برای رسیدن و یافتن یک راه حلی که به هر حال سالیان سال در داخل افغانستان داره قربانی میگیره. در راستای همین تلاش ها هفته آینده شاهد این نشست بین الافغانی در دوحه خواهیم بود، اما هیچ یک از طرفین به طور رسمی نماینده به این مذاکرات نفرستادن. چه انتظاری میشه از اون نشست داشت؟ ابتدا باید ما اشاره بکنم به صحبت‌های خانم محسنی. اول اینکه این گفتگوها چهار محور دارن، یا بگویم چهار موضوع است که این گفتگوها بر اون استوار هست. دو موضوعش بود بین‌المللی دارد، دو موضوعش بود داخلی دارد. بود بین‌المللیش مرتبط می‌شود به مبارزه با تروریسم یا اقداماتی که روی دست گرفته شود برای مبارزه با تروریسم. از طالبان خواسته می شود که ضمانت بتن با گروه های اسلامگرای تندرو قطع رابطه کنند، اونهایی که تهدیدی برای آمریکا محسوب می شوند. طالبان در مقابل می خواهند که آمریکا جدول را تعیین بکند برای خروج نیروهایش، جدول زمانی را که چه وقت از افغانستان خارج می شود. این بود بین المللی قضیه است که ارتباط مستقیم دارد به دو موضوعی که بود داخلی دارند، اون آتش بس هست و گفتگوهای بین الافغانی هست. میایم سر گفتگوهای بین الافغانی که در واقع محصول پیشرفت برخی از پیشرفت هایی است که در گفتگوها یا مذاکرات فعلی که در جریان است بین آمریکایی ها و طالبان می باشد. محصول پیشرفت برای این میگم که 7 دور مذاکرات امروز برگزار شده و این 7 دور مذاکرات با هر دو طرف که شما صحبت میکنین، هم آمریکایی ها و هم طالب ها، به شما میگن که این نشانه از جدیت طرفین هست که اینا ادامه میتن. وقتی که ادامه میتن به معنای عزیز که جدی هستن، مسائل هست که سرش بحث میکنن و میخوان که خشت اول به گفته یکی از رهبران طالبان که ما باش دو سه روز پیش صحبت کردم، خشت اول میخوایم که درست گذاشته شود. دیالوگ بین الافغانی یا گفتگوهای بین الافغانی که چند دورش در مسکو و در جاهای دیگر هم برگزار شد، گام است در راستای آب کردن یخ که بین حکومت افغانستان و طالبان و بین مخالفان طالبان در افغانستان وجود داشته. حالا این 60 نفر که می آیند به دوحه کسانی هستند که حکومت آلمان به همکاری قطر اونها را تعیین کرده، از جامعه مدنی هم هستند، نمایندگان حکومت هم هستند و کسانی هستند که در پارلمان عضو بودند یا حالا یا قبلا. این افراد میان با طالبان گفتگو میکنند تا زمینه اعتمادسازی فراهم شود. زمینه اعتمادسازی که اینجا گام اولش هست، بعدها در مذاکرات که برگزار میشود این گفتگوهاست، یعنی غیر رسمی هست. تلاش این است که این گفتگوهای غیر رسمی بین الافغانی زمینه ساز مذاکرات رسمی بین حکومت افغانستان و طالبان باشد. او مذاکرات است که تعیین میکند که آینده افغانستان چه خواهد بود و چه نوع نظامی خواهد داشت، چه نقشه راهی را وضع کند. این زمینه‌اش این گفتگوهای دیگه آغازش هست، گفتگوهای بین الافغانی. خانم مصطفی، فکر میکنید به هر حال این یک قدم رو به جلوه؟ و سوال دیگه اینجاست که در شرایطی که طالبان در دوحه در حال مذاکره هستند، ما تقریبا هر روز و هر هفته شاهد حملاتی هستیم علیه مردم افغانستان. فکر میکنید که چرا طالبان تمایلی نداره که آتش بس رو الان اعلام بکنه همزمان با ادامه این مذاکرات؟ خب من فکر میکنم که طالبان هیچ علاقه به این نداره که بخواد صلح بیاد یا آتش بس بکنه، به خاطر اینکه
در حال حاضر وقتی که نمایندگان طالبان در حال گفتگو هستش اونجا انفجار میشه. ما شاهد هستیم دیگه این چند روزه. ببین مردم در کابل چه وضعی داشتن و واقعا کشتارشون بی‌رحمانه است، هیچ منطق نداره، واقعا آدم ناراحت میشه. چرا آتش بس نمی‌کنن که در حین این مذاکرات؟ من فکر می‌کنم حتی بعد اینکه مذاکرات هم تموم بشه آتش بس نمیشه، به خاطر اینکه واقعا اینقدر ما مردم صدمه دیدیم که امیدی نداریم واقعا، و اینکه دولت ضعیف هستش، نمیتونه با این با درگیری های داخلی خودش رو حل کنه یا نمیخواد حل کنه، که بیشتر همه معتقد هستن که دولت نمیخواد حل کنه، به خاطر اینکه این انتحاری ها و انفجار ها بعد از سال 2007 بین 2007-2006 به بعد دیگه شروع شد. ما بیشترین قتل عام در تاریخ افغانستان بعد از 2007 داریم. بعد وقتی که اینا خودشون نمیخواد که آتش بس بکنن، مردم هم ناامید هستش، دولت هم هیچ کاری نمیکنه. به نظر من اون آزاد گذاشتن دولت، نرسیدن به امنیت مردم، مشغول شدن کسایی که در رأس هستن به مسائل دیگر مثل فساد اداری و مواد مخدر و مافیایی که وجود داره در داخل افغانستان باعث شد که واقعا این قسمت امنیتی شهر از دستشون بره کشور. الان ما در قرا و قصبات جنگ داریم. من هنوز پاسخ سوالمو نگرفتم. علت اینکه طالبان در حین اینکه داره مذاکره صلح انجام میده آتش بس نمیکنه به نظر شما چیه؟ من اولش به شما گفتم ببینید طالبان یک گروه ناشناخته شده است. وقتی ما تعریف خاصی نداریم، این مردم به حرف خودشون پایبند نیستن، به عملکرد خودشون پایبند نیست، ما اصلا نمیدونیم اینا رو چه کسایی اینا رو تشکیل میده. خب طبیعیه. ببینید ما وقتی که انفجارا و انتحاریایی که داخل افغانستان میشه خیلی وقتا طالبان به عهده میگیره، خیلی وقتا هم نمیگیره، ولی خب ما حتی نمیدونیم کی این انفجار انجام داده، الان هم نمیدونیم واقعا. یعنی ما الان میخوایم تلاش بکنیم که با طالبان صلح میکنیم در حالی که نمیدونیم واقعا این کار طالبان هست یا نیست. حسیب چقدر این خطوط بین گروه‌های افراطی و تروریستی واضحه الان که آمریکا داره مذاکره میکنه و از طالبان میخواد که حمایت نکنه از گروه‌های افراطی؟ آیا اینقدر مشخصه که هر گروهی چه رهبری داره که طالبان بتونه با متوقف کردن حمایت از اونها مانع اعمال خشونت در افغانستان بشه؟ سوالتون متوجه ماست؟ بله حسیب، پرسیدم که چقدر این خطوط و مرزهای بین گروه‌های مختلف تروریستی در افغانستان مشخصه که آمریکا امیدواره بتونه با کسب حمایت طالبان فعالیت‌های تروریستی اونها رو متوقف کنه؟ خب طالبان در قدم اول متحد سازمان القاعده بودند، هنوز هم برخی از اعضای طالبان با القاعده ارتباط دارند. برای آمریکا مهم هست گروه های مثل القاعده و خود القاعده در افغانستان دیگر فعالیت نکنند. طالبان وقتی که شما با ایشان صحبت میکنین و همچنین در گذشته هم تأکید داشتن که اونا یک گروه افغانی هستند، فعالیتشان در داخل افغانستان است، هیچ نوع علاقمندی به این ندارن که در خارج افغانستان فعالیت بکنند. اون چی که اینجا برخی ناظران میگن که مایه نگرانی طالبان هست وقتی که قطع رابطه بکنن با این گروه ها و همچنین باید بیایم سر آتش بس، این است که قطع رابطه با این گروه ها برای طالبان کم دشوار هست و این هم تفسیر میکنه که چرا گفتگوها اینقدر به درازا کشید. برای اینکه این گروه ها سالها با طالبان متحد بودند، سالها با اینها مثلا القاعده در وقتی که طالبان حاکمیت داشتند در افغانستان اینا با هم متحد بودند، پول فراهم میکرد القاعده با اونها، حتی ازدواج هم کردند، یعنی افراد طرفین با یک دیگر. وقتی که سر آتش بس میایم طالبان خیلی نگران هستند با آمریکا به یک توافق برسن بدون به دست آوردن امتیازات بزرگ، این خطر در نظرشان است که ممکن است بعضی گروه ها، بعضی افراد، بعضی جنگجویانشان طالبان را ترک کنند و برن به داعش بپیوندند که دشمن طالبان هست فعلا. نگرانی های وجود دارد که طالبان چرا اینقدر، یا بهتر بگویم چرا گفتگوها اینقدر به درازا کشید؟ خانم محسنی، میدونیم که زمان قانونی حکومت فعلی چند هفته هست که تمام شده و با توجه به اینکه طالبان حکومت رو اصلا به رسمیت نمیشناسه و انتخابات در پیش رو داریم، فکر میکنید که دولتی که جایگزین دولت فعلی خواهد شد در جریان اون انتخابات چه جور دولتی باشه؟ من فکر نمی کنم که ما بتونیم یه دولت قوی
و با کارایی بالا داشته باشیم، به خاطر اینکه متاسفانه سیستم اداری انقدر دچار فساد شده که حالا خیلی راه طولانی رو ما در پیش رو داریم که بتونیم یک دولت درست داشته باشیم. به انتخابات افغانستان، ما بارها انتخابات افغانستان رو تجربه کردیم، اون فساد اداری که در داخل خود کمیسیون انتخابات هستش، در وقت شمارش آرا هستش، انتخابات قبلی به ما نشون داده، هم انتخابات پارلمانی هم انتخابات ریاستی، که تا چه حد فساد اینجا هستش. بنابراین وقتی ما یک نماینده یا یک رئیس جمهور داریم که با تعداد کمی از آرایی که اونم تقلبی هستش وارد یا رئیس بشه یا وارد پارلمان میشه، خب طبیعتا ما نمیتونیم توقع زیادی هم داشته باشیم. متاسفانه دولت افغانستان و سیستم اداری افغانستان دچار فساد اداریه وحشتناک شده که این زمان بسیار طولانی رو میگیره تا اینکه ما بتونیم یک دولت خوب داشته باشیم، یک دولت کارا داشته باشیم، دولتی داشته باشیم که مردم به او اعتماد بکنه. الان هم پروسه صلح بیشتر کسایی که مافیا هستن و اونا دوست ندارن واقعا که اصلا صلح و آتش بسی باشه. اونا از آب گلالود ماهی میگیرن، کار خودشون انجام میده، براشون مردم مهم نیست، براشون خونریزی مهم نیست، هیچی. ولی دولت آینده رو من چنان که به پروسه صلح باور ندارم، به دولت آینده هم این که مردمی باشه، کارا باشه، اعتبار چندانی ندارم متاسفانه. صحیح هستی. با توجه به اینکه طالبان دولت فعلی رو به مشروعیت نمیشناسه، میشه انتظار داشت که در انتخابات پیش رو دولتی تشکیل بشه که طالبان حاضر به گفتگو باهاش باشه؟ در نظر داشته باشین که تأکید مقامات آمریکایی بر این بوده، هم مایک پومپیو وزیر خارجه آمریکا و هم زلمه خلیلزاد نماینده ویژه آمریکا در امور صلح افغانستان، تأکیدشان بر این بوده که میخواهیم به یک توافق دستیابیم پیش از اول سپتامبر، یعنی زمانی که انتخابات ریاست جمهوری در افغانستان برگزار میشود. بنابراین تأکید اونها ایست که پیش از اون زمان باید ما یک توافق را به دست بیاریم، یک نقشه راه به دست آید، نقشه راهی که در جریان مذاکرات بین الافغانی باید به دست آید. حالا وقتی که صحبت میشد که با کدام حکومت طالبان صحبت میکنند، اینجاست که باید مشخص شود وقتی که طالبان آماده گفتگو با حکومت نباشند با کی صحبت میکنند، باید بدیل معلوم بشه. این بدیل در جریان گفتگوهای بین الافغانی باید روشن شود. نخبگان افغانی که میایند با طالبان منشینند، اینا باید مشخص بکنند، باید یک طرح را اینا آماده بکنند یا بگویند که سرش صحبت بشود. اینجاست که بعضی ها میگن خیلی مهم هست که مذاکرات بین الافغانی با موفقیت بیانجامد. و نکته دیگر که اینجا باید بهش اشاره بکنم ایست که طالبا اونگونه که برخ ناظرا اینجا در دوحا میگن، نگرانی دیگری هم دارن. اون این است که اگر تا آمریکایی ها جدول زمانی خروج نیروهای خارجی را تعیین نکنند و به طور مشترک طرفین بر سر اون توافق نکنند، طالبان نگران این هستند که گفتگوها بعد از گفتگوهای بین الافغانی فعلی، مذاکرات بین الافغانی که شروع بشه، آمریکایی ها مسئله را موکول بکنن به زمان دیگری که ای از نگاه بهتر بگم که ایدئولوژیک برای طالبان اونقدر مفید نیست. برای اینکه طالبان تا امروز که می جنگن در افغانستان میگن که ما علیه اشغال یا اشغالگری می جنگیم و اینا میخوان که زمان خروج تدریجی نیروهای خارجی باید مشخص شد و تا ایک و طرفداران خود بگن که بله ما دستاورد داریم که میریم به گفتگوهای بین افغانی و روشن بکنیم که چه نقشه راه باید داشته باشیم در آینده، در مورد مثلا مدغم ساختن جنگجویانشان در داخل دولت، در مورد زنها و مسائل دیگری که باید خود افغانها بر سر اون صحبت بکنن بین هم. متشکرم از هر دوی شما حسیب عمار خبرنگار اعزامی ما به دوحه قطر و عادله محسنی فعال مدنی در استودیو با ما. ممنون که با این صفحه دو همراه بودید. این برنامه رو روی وبسایت بی بی سی و در یوتیوب هم میتونید ببینید. برنامه بعدی ما روز سه‌شنبه خواهد بود. شب و روزتون خوش.